با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 121مین آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته گذشته رو شاید بشه یکی از شلوغ‌ترین هفته‌های امسال نامید به لحاظ خبری. پس خیلی تند و سریع میریم به سراغ اهم اخبار این هفته. در هفته‌ای که گذشت برجام به فرجام رسید و به همین مناسبت رئیس جمهور منتخب چندین ساعت تا این تاریخ در مکان‌های مختلف سخنرانی کردند. در این برنامه تنها به یکی از اون سخنرانی‌ها می‌پردازیم که در ذیل آن به برخی موضوعات از قبیل دیپلماسی، اقتصاد و انتخابات هم پرداخته میشه. در نخستین ساعات روز شنبه 26 دی ماه پرونده مذاکرات هسته‌ای ایران بالاخره بسته شد و نتیجه اون در قالب یک بیانیه از طرف ظریف وزیر امور خارجه نظام مقدس و موگرینی رئیس پارلمان اروپا بیان شد. تحریم‌های سازمان ملل متحد مربوط به برنامه هسته‌ای ایران برداشته شد. این اصل داستان بود. یعنی تمام این رفت و آمدها و نزاعات سیاسی در داخل خارج رو کم کردن سانتریفیوژها و تزریق سیمان به قلب راکتور و اینا برای همین بود. همین که همون تحریمایی که هیچ اثری نداشتن و کاغذ پاره بودن و بعضی وقتا حتی موهبت الهی بودند برداشتشن. این به نفع ماست. این تحریم‌ها از دو جهت به نفع ماست. درک نمی‌کنن. اونها 30 سال ما رو در مقابل تحریم واکسینه کردن. همین تحریم ها به کمک ملت ایران خواهد آمد و ملت ایران رو به اذن الله و به حول و قوه الهی به رشد شکوفایی خواهد رساند. به هر حال از قرار معلوم خود مسئولین نظام هم زیاد به اذن الله عقیده‌ای نداشتن. برای همین رفتن مذاکرات رو به طور جدی ادامه دادن تا قلب راکتور عراق رو سیمان گرفت. راستی وقتی داشتن سیمان می‌ریختن تو قلب راکتور عراق چرا هیچ خبری از اون زنجیره انسانی و پلاکارد به دستای خودجوش نبود؟ لابد اونام سلطنت طلب بودن. خلاصه به همین مناسبت برداشته شدن تحریم ها ساعاتی بعد از خونده شدن اون بیانیه در ایران همه به هم تبریک گفتن و رئیس جمهور منتخب به همین مناسبت یک کنفرانس مطبوعاتی ترتیب دادن. امروز روزی تاریخی و استثنایی در تاریخ سیاسی و اقتصادی ملت ایران است. بله، یه عده‌ای از جیب ملت ایران میرن ماجراجویی سیاسی میکنن، میلیاردها دلار از سرمایه‌های ملی ملت ایران رو به باد میدن، بعدم که به نتیجه نرسیدن میرن دو مرتبه از جیب ملت ایران امتیاز میدن تا همه چی برگردونن به شرایط قبل از ماجراجویی سیاسی. آخرش هم همه چی به اسم ملت ایران تمام میشه. به جای آن که تا امروز از لحاظ حقوقی جمهوری اسلامی ایران تحت فشار 6 قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل و 12 قطعنامه شورای حکام آژانس باشد. 6 قطعنامه شورای امنیت و 12 قطعنامه شورای حکام آژانس روی دوش ملت ایران گذاشته شده بود، ولی تا امروز هیچ کس از جمله همین آقای روحانی که عضو شورای امنیت ملی بودن کلامی گزارش به ملت ایران نداده بودن راجع به اون. از امروز بانک‌های کشور با بانک‌های جهان برای مسائل مالی و پولی خدمات لازم را اخذ خواهند کرد. یعنی تا دیروز اخذ نمی‌کردن هیچ گونه خدماتی و این یعنی هزینه بیشتر برای هر گونه واردات و صادراتی به کشور که البته از جیب ملت ایران پرداخت میشد. آقای روحانی در 5 دقیقه بعدی سخنرانیشون بارها این جمله رو به کار بردن. از امروز محدودیت صادرات، از امروز پولهایی که از امروز خرید هواپیماهای، یعنی از امروز ایمنی هوایی ما که تا دیروز هیچ کدوم از این موارد به اطلاع ملت بزرگ ایران نمیرسید. واقعا هیچکس قرار نیست از ملت ایران عذرخواهی کنه بابت سیاستایی که غیر از ضرر و محدودیت چیزی برای ملت ایران نداشت. اما یکی از این از امروزها پیام خاصی برای گروه خاصی داشت. از امروز روشن شد که کشور ما دارای یک قدرت بزرگ به نام قدرت دیپلماسی است که این قدرت سیاسی و دیپلماسی را خیلی ها در داخل و منطقه و جهان
باور نمی‌کردند. اینجا آگاهان معتقدن که بیشتر منظور آقای روحانی از خیلی ها یک نفر خاص در داخله. اصرار دارید شما در این موضوع بالخصوص برید مذاکره کنید، ولی همون در سخنرانی اول امسال گفتم من خوشبین نیستم. من البته هیچ وقت نسبت به مذاکره با آمریکا خوشبین نبودم. ما با موکول کردن هر اقدامی به گزارش آژانس مخالفیم. من فکر نمی کنم این مذاکرات مخالفتی نمی کنم، اما خوشبین نیستم. بله، همین ایشون که با رهبری داهیانشون کشتی نظامو زدن به صخره و هنوزم زیر بار هیچ مسئولیتی نمیرن. به هر حال با تمام بدبینی‌های ایشون که نایب امام زمان هستن و از عوالم دیگر هم خبر دارن، این مذاکرات به نتیجه رسید و تحریم‌ها برداشته شدند. اونها که فکر می‌کردند یا باید کلاه سر دیگران گذاشت وگرنه سر ما کلاه خواهند گذاشت، روشن شد که میتوان با دنیا حرف زد، مذاکره کرد، به توافقی رسید که به نفع ملت‌ها، به نفع منطقه و به نفع جهان باشد. همه میدونن اونایی که فکر میکنن بر سر دیگران کلاه گذاشت و بدبین هستن کیا هستن. اما آقای روحانی که همیشه یکی به نعل میزنه یکی به میخ، در ادامه یکی به نعل زدن. اگر هدایت‌ها و حمایت‌های مقام معظم رهبری نبود و اگر چتر ولایت فقیه بر سر این ملت نبود و اگر چارچوب‌هایی که ایشون برای این مذاکرات تعیین فرمودند و تذکرات به موقعی که خیلی خب بابا، این تذکرات و چارچوبا رو همه یادشونه چی بود؟ من خوشبین نیستم. تقریبا هرچی خط قرمزیشون گذاشته بود و که شما رد کردین. و اگر حمایت کامل ایشان از مذاکره و از مذاکره کنندگان نبود، امروز در این نقطه موفقیت نبودیم. آگاهان در جواب این گفته آقای روحانی فقط یک کلمه پاسخ داشتن: باشه. اتفاقا چند نفر دیگه از مسئولین نظام مقدس هم حرفایی زدن این هفته که همین جوابو داشت. کشورهای قدرتمند گمان می‌کردند که با تحریم می‌توانند بدون دادن هیچ امتیازی کشور رو به زانو در بیارن و اینطور نشد. باشه، شما به زانو در نیومدید. فعلا سیمان بریز. سخنگوی دستگاه دیپلماسی به برخی گمانه‌زنی‌ها برای گسترش زمینه‌های مذاکره ایران و آمریکا هم اینگونه پاسخ داد: تصمیم ملی جمهوری اسلامی ایران عدم مذاکره در خصوص مسائل دیگر هست. باشه. تبادل گروگان‌های ایرانی در ایران و آمریکا به خاطر گسترش مذاکرات هسته‌ای بود. در ضمن جالب بود از هر دو طرف گروگان ایرانی آزاد شد. اون چه در حال حاضر اجرا خواهد شد تعهد اختیاری جمهوری اسلامی ایران بر اساس توافق برجام یا اون چه در متن برجام در نظر گرفته شده هست و بیش از اون مطرح نیست. باشه. شما میخواین آمانا رو از پیشرفت‌های هسته‌ایتون آگاه کنید. حالا ما هیچی. آخه تعهد اختیاری میشه؟ وزیر امور خارجه تحریم‌های موشکی آمریکا رو اقدامات ایذایی دونست و گفت به هر اقدام طرف مقابل پاسخ مناسب داده خواهد شد. این اقدامات رو اقدامات ایذایی میدونیم که در هیئت نظارت برجام برای همشون راهکار تعیین شده و با همشون برخورد خواهد شد، ولی هر کدوم در حد متناسب با خودش. یعنی ما اعلام کردیم که هر اقدامی رو به صورت متناسب پاسخ خواهیم داد و حتما این پاسخ رو خواهید دید. باشه. حتما سیمانا رو از تو قلب راکر در میاریم. پاسخ متناسب هم یه چیزی تو مایه‌های همون تعهد اختیاریه. دنیا به این نتیجه رسیده که راه تحریم راه صحیحی نیست. باشه. اتفاقا شما ثابت کردین هست. همه اونها فهمیدن ایران قابل اعتماده، ملت ایران قابل اعتماده. باشه. فقط بعد سیمان بریزن تو قلب راکتور تا خیالشون راحت شه. در این برنامه‌های اخیر به نام PMD ثابت شد ایران یک دولت اخلاقی است، راست گفته. اینم باشه.
اصلا PMD طراحی شده برای کشورها، یعنی دولت‌های غیر قابل اعتماد و دروغگو. بگذریم برگردیم به باقی سخنان رئیس جمهور منتخب به مناسبت برداشته شدن تحریم‌ها. ما در شرایطی هستیم به خاطر رکود سالهای گذشته و مشکلات اقتصادی نیازمند به سرمایه‌ای هستیم که بتوانیم چرخ اقتصاد کشور را در سرعت مطلوبمون که 8% رشد اقتصادی تعیین شده است با ورود سرمایه به حرکت در بیاوریم. گذشته از اینکه این رکود اقتصادی سالهای گذشته حاصل همون تصمیمایی که منجر به وضع تحریم‌ها شده بود هست، اما چرا خودمون الان سرمایه‌ای نداریم و نیازمند به ورود سرمایه هستیم تا چرخ اقتصادمون بچرخه؟ چون سرمایه‌های خودمون رفت زیر سیمان تو عراق، یه مقدارش هم زیر زمین تو نطنز داره خاک می‌خوره. ما نیازمند به استفاده از فناوری‌های پیشرفته در جهان هستیم. نیازمند به فناوری‌های پیشرفته در جهان هم هستیم؟ پس این همه آقای بزرگی میگفت ما پیشرفت کردیم، یه چیز تو مایه‌های کشک بود. رادیو داروها، زیست فناوری، نانو فناوری که از علوم جدید است، از دانش‌های نو دنیاست، سلول‌های بنیادی که یکی از بزرگترین کارهاست در عرصه علم، شبیه سازی، ساخت ابررایانه‌ها، فناوری انرژی‌های نو، رادیو داروهای مهم، داروهای ضد سرطان و این فهرست ادامه داره. اینا رجزخوانی نیست که من عرض میکنم. حالا این قضاوتش با شنوندگانه. برگردیم به سخنان رئیس جمهور منتخب. خب نیازمند سرمایه و فناوری هستیم. در این راه برجام موانع را از پیش پای ما برداشته است. این هم که همه میدونیم، برای همین جشن گرفتیم. رئیس جمهور قبلی برای وضع تحریم و جشن هسته‌ای میگرفت، شما برای قطعش. خب حالا که این موانع رفع شده، این تکنولوژی و سرمایه قرار از کجا بیاد؟ و ما هم البته آماده ایم اگر بخواد از آمریکا سرمایه بیاد در کشور ما، تکنولوژی بخواد بیاد در کشور ما، آمادگی داریم. اونها ممکنه موانعی داشته باشن. خب ان شاءالله اون موانع هم برطرف میشه، مخصوصا در بخش نفت و قراردادهای جدید. به اعتقاد ما این به نفع مردم آمریکا و مردم ایران خواهد بود که در بخش اقتصادی مشکلات و موانع قانونی که در طرف آمریکایی وجود داره اونها رو حل و فصل بکنن. از طرف ما مانعی وجود نداره برای سرمایه گذاری از طرف آمریکا و یا ورود فناوری. به نفع مردم دو طرف که هست، ولی خب به نفع یه مردم خاصی بیشتر هست که عیبی هم نداره. فکر کنم اونا بهتر از برادران ولایت مدار معنوی با مملکت تا کنن. یعنی همش افکار شیطانی تو این دل نفوذ میکنه. رئیس جمهور منتخب در این کنفرانس مطبوعاتی چند جمله در خور توجه دیگه در موضوعات دیگر هم بر زبان آوردند. اگر کسی در داخل عربستان بر مبنای افکار خودش برای عدالت اجتماعی سخنی گفته، نقدی رو کرده از دولت عربستان در برابر انتقاد، حتی انتقاد تند، حتی بر فرض اتهام، پاسخ اون اعدام نیست. ولی در داخل ایران پاسخ همین هست. مثل چند هزار نفری که در اوایل دهه 60 به فجیع ترین شکل ممکن زیر شکنجه اعدام شدند و باقی مونده منتقدین دهه 60 هم در اواخر دهه 60 به صورت فله‌ای چند صد تا اعدام شدند. ظرف 2-3 ماه حداقل 4-5 هزار نفر اعدام شدند فقط به جرم عقیده متفاوت. یا مثل تمام نویسنده‌ها و فعالین سیاسی که در جریان قتل‌های زنجیره‌ای در دهه 70 به قتل رسیدند، در داخل و خارج. مسئولین عربستان سعودی بعد می‌اومدن پیش مسئولین نظام مقدس چند واحد اعدام منتقدین پاس می‌کردند. یکی از قربانیان قتل‌های زنجیره‌ای به همراه پسر بچه 9 سالش به قتل رسید. آقای حمید حاجی‌زاده، شاعر و دبیر ادبیات، به همراه پسر 9 سالش کارون حاجی‌زاده به قتل رسیدن. آقای روحانی واقعا خجالت نمیکشین؟ در جریان تمام این فجایع شما مقام امنیتی داشتین در کشور. کشتن یک عالم مبلغ دینی و مورد احترام بخش
قابل توجهی از جامعه عربستان چیزی نیست که قابل قبول باشه. همین حرف اگه یکی از مقامات کشورهای غربی زده بود، الان مسئولین نظام مقدس میگفتن در امور داخلی ما دخالت کردن. در ضمن چند تا از عالمای دینی همین الان در زندانهای نظام مقدس به سر میبرن. معروف ترینشون که آقای بروجردی باشه زیر حکم اعدام هم هست اتفاقا. چند تا عالم دینی دیگه هم هستن که یا ممنوع التصویرن یا کلا حصر شدن تو خونه هاشون. بگذاریم. در انتهای این کنفرانس مطبوعاتی بالاخره یک سوال که احتمالاً از قبل هماهنگ شده بود راجع به یکی از داغ‌ترین موضوعات داخلی پرسیده شد. درست در زمانی که شیرینی این پیروزی بر کام ملت ایران نشست، خبرهای خوبی در حوزه سیاست داخلی و به خصوص در عرصه انتخابات به گوش نرسید. همون داستان رد صلاحیت‌های نامزدهای انتخاباتی که همیشه اتفاق می‌افتاد ولی امسال بنا به دلایلی مهم شده. شاید دلیلش هم همون نیازمندی‌های نظام مقدس به فناوری و سرمایه از خود دشمن باشه. شاید البته. حالا هر دلیلی که داره، رئیس جمهور نظام مقدس این بار به این موضوع رد صلاحیت‌های نامزدهای انتخاباتی واکنش نشون داد. به عنوان رئیس جمهور ایران برای احقاق حقوق چهره‌های سیاسی با سابقه نظام چگونه عمل خواهید کرد و اینکه تلاش و رایزنی در این زمینه انجام خواهید داد یا خیر؟ ممنون. همین مدل برجام باید اجرا کنیم در داخل هم. چه جالب. یعنی باید تحریم یا تهدید به تحریم کرد. حتما جواب میده. اجرا کنید. ما بسیار امیدوار هستیم که شورای محترم نگهبان به این مسئله رسیدگی بکنه و اگر موردی صلاحیتی تایید نشده که قابل تایید هست که به نظر من این موارد فراوان هست، شورای محترم نگهبان دخالت بکنه. من به عنوان رئیس جمهور از همه اختیاراتم در این زمینه استفاده خواهم کرد. رئیس جمهورهای قبلی که در این زمینه اختیاراتی نداشتن. حالا ببینیم شما چی کار میکنید. امیدوارم شورای محترم نگهبان رسالت سنگینی که بر دوش داره بتونه این موضوع رو به گونه‌ای حل و فصل بکنه که آنچه که مقام معظم رهبری تأکید کردند بر اینکه یک انتخابات بسیار پرشوری داشته باشیم و حتی ایشون فرمودن اونهایی که حتی با نظام هم میانه خوبی ندارن پای صندوق انتخابات بیان، برای اینکه این صندوق انتخابات برای کشورشون هست. امیدوارم انشاءالله شورای محترم نگهبان این دغدغه خاطر رو حل بکنه. برای اینکه درست متوجه شیم رئیس جمهور منتخب داره راجع به چی صحبت میکنه، بعد یه بار دیگه به اون سخنان آقای بزرگ گوش بدیم. اینی که ما تکیه میکنیم، تاکید میکنیم، اصرار میورزیم برای اینکه مردم همه شرکت کنن در انتخابات، برای اعتبار کشور بیان تو انتخابات شرکت کن. ممکنه کسی بنده را قبول نداشته باشه، عیبی نداره، اما انتخابات مال رهبری نیست، مال ایران اسلامی است. بله، همین سخن آقای بزرگ که فکر میکنیم ممکنه بامزه ترین سخن ایشون در سال 94 باشه، اما استناد رئیس جمهور منتخب به این سخن برای اخطار دادن به شورای نگهبان سبب شد که آقای بزرگ یک سخن بامزه تر از این بگن این هفته. بله، بنده گفتم و بازم میم، اون کسانی که حتی نظام را قبول ندارن بیان در انتخابات شرکت کنن، رأی بدن، اما نه اینکه کسی که نظام را قبول نداره اونو بخوان بفرستن مجلس. یعنی مردمی که نظام رو قبول ندارن بیان به نمایندگانی که نظام رو قبول دارن رأی بدن تا اونا وارد مجلس شن. این گفته آقای بزرگ هم دو مرتبه موجی از شور و نشاط رو در شبکه‌های اجتماعی وجود آورد که 2 تا از کامنت ها راجع به این موضوع رو براتون میخونم از رو. 1. فرض آقا اینه که اونایی که نظام رو قبول ندارن حتما رأی میارن، در انتخاب میشن. 2. این انتخابات خودش یک رفراندوم بود و تأکید کرد که نماینده‌های بیش از 63% از مردم ایران نظام و قانون اساسی رو قبول ندارن. البته این بگو مگوی شخص اول مملکت و شخص دوم مملکت به صورت غیر مستقیم همچنان در جریانه و در هفته‌های آینده به اون خواهیم پرداخت. بنده هم زبانم قاصر است از اینکه مطلبی رو عرض بکنم، از این موضوع عبور میکنیم. قبل از اینکه برنامه رو به پایان برسونم بد نیست یادی بکنم از امید کوکبی که در جریان تبادل گروگان‌های ایرانی آمریکایی تبادل نشد و اصلا بهش اشاره‌ای نشد.
امید کوکبی دانشمند فیزیک هسته‌ای ایران در زندان به سر میبره فقط به جرم اینکه با نظام مقدس همکاری هسته‌ای نکرد و در غنیسازی هسته‌ای به نظام مقدس کمک نکرد. امید کوکبی هم میتونست مثل خیلی از آدمای غیر متعهد دیگه میلیون ها دلار از نظام مقدس دریافت بکنه و بهترین زندگی رو داشته باشه، اما به دلیل تعهد علمی که داشت ترجیح داد بره زندان. تا الان 5 سال توی زندانه و 5 سال دیگه از حکمش باقی مونده. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. هم انسان خوشحال میشه هم نگران میشه. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. برای اشتراک گذاری هم میتونید به صفحات برنامه در شبکه‌های اجتماعی مراجعه کنید، مثل یوتیوب، فیسبوک و تلگرام. آدرس صفحه تلگرام این زیر نوشته شده. برای پیدا کردن تمام صفحات آپوزیت در فیسبوک، یوتیوب و تلگرام، آپوزیت رو به این شکل جستجو کنید: UPOZIT. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار برنامه همراهی میکنند و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.